پادکست. مجموعه کتاب ویچر اثر آندره سابکوفسکی. مجموعه کتاب‌های ویچر یکی از مشهورترین مجموعه کتاب‌های خیالی حماسی است که آندره سابکوفسکی نویسنده مشهور لهستانی آن را به رشته تحریر درآورده است. این اثر بی‌نظیر موفق شده جوایز زیادی را از آن خود کند و با استقبال بی‌نظیری در سراسر دنیا مواجه شود. مجموعه کتاب‌های ویچر تاکنون به زبان‌های مختلفی ترجمه شده و از روی آن سریال‌های تلویزیونی، بازی‌های ویدیویی و یک سری رمان مصور اقتباس شده است. خلاصه کتاب ویچر. مجموعه کتاب‌های ویچر شامل داستان‌های بسیار هیجان انگیز است که مخاطبان از خواندن آنها با تمام وجود لذت می‌برند. شخصیت اصلی داستان گرالت ریویایی نام دارد. گرالت یک شکارچی است که توانایی فراتویی دارد. او قادر است با انجام تمرین‌های مخصوص قدرتی کسب نماید که با موجودات اهریمنی و پلید مبارزه کند و آنها را شکستد. در روند داستان می‌بینیم که او با نام‌های دیگری نیز خطاب می‌شود. نام‌هایی چون گرگ سپید یا قصاب بلوکن. این نام به سرزمین تعلق دارد که توسط هیول‌ها تسخیر شده است. گرگ سفید به مناطق مختلف سفر می‌کند تا هیولاهای اهریمنی را شناسایی کرده و مردم را از آزار آنها نجات دهد. در مجموعه کتاب ویچر با دنیایی آشنا می‌شویم که دنیای گرالت نامیده شده است. دنیای گرالت چندین پادشاه دارد. در این اقلیم‌ها اتفاقات عجیبی در حال رخ دادن است و علاوه بر انسان‌ها موجودات عجیبی زندگی می‌کنند. موجوداتی همانند کوتوله‌ها، الف‌ها، دوراگه‌هایی از دو نژاد مختلف و چندین موجودات افسانه‌ای دیگر. هر کدام از آنها در این دنیا وظایف خاص خود را ایفا می‌کنند. از کوتوله‌ها به عنوان کارگر و جنگجو استفاده می‌شود. انسان از الف‌ها خوششان نمی‌آید و آنها را به موجوداتی پست می‌دانند که می‌توانند حس ترس را در انسان‌ها ایجاد کنند. به همین دلیل در برخی از داستان می‌خوانیم که بین الف‌ها و انسان‌ها جنگ‌های سختی رخ می‌دهد. سرزمین‌هایی که انسان‌ها نقش اصلی را در آن ایفا می‌کنند توسط جادوگران اداره می‌شود که در واقع در کنار اکثر پادشاهان حضور دارند و آنها را مشاوره می‌دهند. البته در این میان می‌توان سرزمین‌هایی را دید که به جادوگران بهایی نمی‌دهند و توسط پادشاهان مستبد کنترل می‌شود. موجوداتی که در این دنیا زندگی می‌کنند اکثراً افسانه‌ای هستند و ویژگی‌های منحصر به فردی دارند. درباره کتاب ویچر. مجموعه کتاب‌های ویچر مجموعه خواندنی و بی‌نظیر است که اولین کتاب آن در سال 1992 منتشر شد. این مجموعه در حال حاضر شامل 8 کتاب است و هر کدام داستان و ماجراهای منحصر به فردی دارند که مخاطب را به طور کامل در خود غرق می‌کند. نام این کتاب‌ها عبارتند از آخرین آرزو، شمشیر سرنوشت، خون الف‌ها، موعد تحقیر، غسل تعمید آتش، برج پرستو، بانوی دریاچه و فصل طوفان هست. این مجموعه کتاب‌ها را می‌توان یک شاهکار بی‌نظیر دانست که خواننده با شروع کردن اولین داستان به سختی می‌تواند از روند آن جدا شود و کتاب را زمین بگذارد. همونطور که رسانه آمریکایی باسپید درباره آن می‌گوید، این مجموعه داستان به گونه‌ای است که انسان را به طور کامل در خود غرق می‌کند. شرکت B&N درباره کتاب می‌گوید، دنیای ویچر که سابکوفسکی آن را خلق کرده پر از داستان‌های مفصل است که در دنیای مدرن امروزی طرفداران بیشماری را جذب خواهد کرد. شخصیت‌های پیچیده داستان جهان پیچیده را به کمال رساندند. مجله تایم درباره کتاب می‌گوید رمان سابکوفسکی پر از طلسم‌های پیچیده، جادوهای عجیب، سخنان بسیار هوشمندانه و گاهن طنز است. این رمان باید خوانده شود. سابکوفسکی برای این کتاب یک زبان فراساخته ایجاد کرده است که بر پایه زبان الف‌ها است. این داستان‌ها بر اساس فرهنگ فولکلور لهستان، جمهوری چک، مجارستان، اسلواکی، اوکراین، رومانی، روسیه، صربستان، بلغارستان و سایر کشورهای اروپایی مرکزی و شرقی شکل گرفتند. آندره سابکوفسکی درباره نویسنده کتاب ویچر. آندره سابکوفسکی در 21 ژوئن 1948 در شهر ویچ لهستان به دنیا آمد. او یکی از مشهورترین نویسندگان دنیاست و با نوشتن داستان‌های فانتزی حماسی توانسته موفقیت‌های بسیار بزرگی کسب کند. مشهورترین اثر او مجموعه کتاب‌های ویچر است که تاکنون بیش از 20 زبان زنده دنیا ترجمه شده.
او قبل از آنکه وارد دنیای نویسندگی شود به عنوان کارشناس فروش در یک شرکت مشغول به کار بود، اما بعد از مدتی به ترجمه کردن آثار ادبی روی آورد. بیشتر آثاری که ترجمه میکرد علمی تخیلی بودند، اما یک روز تصمیم میگیرد که در مسابقه داستان نویسی یک مجله لهستانی شرکت کند. به همین دلیل اولین داستان کوتاه خود را با عنوان ویچر مینویسد. داستان در مجله چاپ شد و افراد زیادی را توانست جذب خود کند. در نتیجه تصمیم گرفت روند داستانی ویچر را ادامه دهد و شروع به نوشتن ادامه داستان کرد. رمان‌های او یکی پس از دیگری چاپ شدند و افراد زیاد از آنها استقبال کردند و همین مسئله باعث شد جایگاه او به عنوان یک نویسنده حرفه‌ای تثبیت شود. اقتباس از کتاب ویچر. با اقتباس از کتاب ویچر تاکنون سریال ها و بازی های کامپیوتری مختلفی ساخته شده است. یکی از مشهورترین آنها سریال ویچر است. این سریال که به عنوان یک مجموعه تلویزیونی تولید شده در 20 دسامبر 2019 به نمایش درآمد. هنری کویل در نقش گرالت ایفای نقش می‌کند و آنیا چالترا بازیگر نقش ینیفر از ونگربرگ است. علاوه بر این فری آلن بازیگر نقش سیرلیا است. تهیه کننده این اثر لورن اشمیت هیستریچ است و در قالب 8 اپیزود ساخته شده است. در بازی‌های ویچر می‌بینیم که شخصیت گرالت همیشه 2 شمشیر پشت خود بسته است که یکی را برای کشتن انسان‌ها و دیگری را برای کشتن هیولاها استفاده می‌کند. اما در فیلم می‌بینیم که گرالت تنها 1 شمشیر بر پشتش بسته و این نقش به شخصیت اصلی رمان ساپکوفسکی نزدیک‌تر است. این سریال رو به عنوان یک داستان حماسی از سرنوشت و خانواده تلقی می‌کنند. برخلاف انتقادهایی که به ظاهر و لباس‌های برخی از بازیگران فیلم وارد شده، همچنان این سریال به عنوان یکی از پرطرفدارترین سریال‌های سال 2019